توی قتل خانوادگی معمولاً اولین کسی که از دید پلیس مظنونه همسر طرفه. ولی اگه چند روز بعد اونم به قتل برسه، معمای پلیسی بزرگی شکل میگیره که امروز قراره با هم زوایای سیاهش رو بررسی کنیم. دوستان کارگاه اسمیتی، سلام به روی ماهتون. امیدوارم که سر حال و شاد باشین. پرونده امروز یه جنایت سنگین و دردناکه که تو سال 1379 توی جنوب شرق ایران اتفاق افتاده. توی شهری که امیرحسین برامون میگه کجاست. قبلش بگم براتون که چقدر لایک و کامنتاتون به من انرژی میده. یه دنیا سپاس بابت حمایتاتون و لطفاً ما رو به دوستانتونم معرفی کنین. و اما بریم سراغ امیرحسین، مهمون این برنامه با خاطرهای تلخ بسیار زیادی که قرار ازش بشنویم. من 29 سالمه، متولد 75م. اهل جیرفت دیگه. آره؟ نه، بچه کرمونم. مادرم جیرفتی بود. عروس کرمونیا شده بود. 3 سال بعدش هم طلاقش دادن، رفته جیرفت. منم که هنوز 1 سالم نشده بود موندم کرمون پیش پدرم و خانواده پدری. چرا جدا شده بودن؟ نساختم با هم. دیگه گفتن نداره. اگه میشه از این قسمت رد بشیم، خدا خیرتون بده. باشه. اصلا بریم سراغ اصل ماجرا. از همون تابستون سال 79 شروع کنیم، خوبه؟ یه ظهر گرم و سوزان تابستون، حوالی یکی از جاده‌های کمربندی جیرفت یه جنازه سوخته پیدا میشه. آگاهی جیرفت سریع خودشون رو میرسونه و بررسی‌ها شروع میشه. اولین چیزی که مشخصه اینه که 2 تا تایر روی جسد به آتیش کشیده شده بوده. پزشک قانونی نمیتونه علت اصلی مرگ رو مشخص کنه، ولی توی گزارششون اومده بود که به احتمال قوی مقتول قبل از سوزونده شدن مرده بوده و قاتل یا قاتلین برای از بین بردن شواهد جسد رو سوزوندن. هویت جسد روز بعد مشخص میشه. یه مرد 34 ساله به اسم مصطفی. پلیس برای پیدا کردن سرنخ میره سراغ خانواده‌اش. اونجور که پلیس متوجه میشه مصطفی 2 سال و نیم قبل با یه زنی به اسم نجمه ازدواج کرده بوده که این خانم تازه جدا شده بوده و از کرمان برگشته بود به جیرفت و مدتی بعدم با مصطفی آشنا میشه و ازدواج میکنه. نجم از شنیدن خبر خیلی شوک میشه و به پلیس میگه قبلا هم پیش اومده بود که مصطفی بی خبر 1-2 روزی پیداش نمیشه، ولی نمیدونه این دفعه چرا خبرشو براش آوردن. اونطور که نجمه به پلیس میگه مصطفی بدجوری معتاد بوده، برای همین بعضی وقتا میرفته پاتوق دوستاشو 1-2 روزی ازش خبری نبوده، واسه همین غیبت چند روزش عجیب نبوده. پلیس توی بازجویی به نظرش میاد که نجمه واقعا از چیزی خبر نداره. پدر مادر خانواده مصطفی هم همینطور. گویا چند ماهی بوده که بابای مصطفی سر موضوع اعتیاد شدیدش باهاش قهر کرده بوده و بهش گفته بوده حق نداری پاتو بذاری تو خونه من. پلیس به شخص خاصی توی خانواده مظنون نمیشه. به نظر اونا احتمالاً قضیه باید یه موردی باشه بین مصطفی با فروشنده‌های مواد مخدر، چون چند ماهی بوده که مصطفی بیکار بوده و از نظر مالی به شدت وضع و اوضاع داغونی داشته و طبق حرفای نجمه بابت خرید مواد بدهی‌های زیادی بالا آورده بوده. نجمه میگه که ساقیای مصطفی رو نمیشناخته و نمیدونه با کیا در ارتباط بوده. اما این فرضیه برای پلیس قوی‌تر میشه که احتمالاً مصطفی به خاطر فقر و بدهی زیاد یا مجبور به دزدی مواد مخدر شده که منجر به زد و خورد و قتل شده، یا اینکه طلبکاراشون رو کشتن. پلیس هنوز در حال بررسی و تحقیقات بود که یه خبر وحشتناک دیگه موضوع رو پیچیده‌تر میکنه. بله، من پسر نجمه هستم از ازدواج اولش. اما ازدواجش قبل از ازدواج با مصطفی. بله. چرا با اینکه هنوز 1 سالت نشده بود بعد از جدایی تو پیش مادرت نموندی؟ بابا بزرگم نذاشته. بابای نجمه. آره، وقتی دیده میخوان دخترشو طلاق بدن گفت پس بچه‌تون رو خودتون وردارین، ما بچه کسی بزرگ نمی‌کنیم. لج و لجبازی دیگه. خب وسط این لجبازی مادرت میتونست تو رو ببینه؟ یعنی بابات میذاشت؟ با بدبختی بالاخره تو یه شهر نبودیم که. مادرم جیرفت بود، خونه پدرش. زودی هم شوهر کرد با مصطفی. دیگه وقتی گندش در اومد که مصطفی معتاد خرابیه، بابام نمیذاشت مادرم من ببر جیرفت. وقتی هم فهمیده مادرم معتاد شد که دیگه واویلا. مادرم حق نداشته خودشم بیاد کرمون منو ببینه. بعدش هم که دیگه خب اون اتفاق وحشتناکی که امیرحسین میخواست براتون بگه این بود که 9 روز بعد از مرگ مصطفی جسد مادرش نجمه هم توی خونش پیدا میشه که خفه شده بود. گره داستان برای پلیس کورتر از قبل میشه. یعنی اونا با یه فرضیه انتقام خانوادگی طرفن. ممکنه نجمه قاتل رو شناخته باشه و قاتل هم برای حفظ جون خودش نجمه رو کشته باشه، یا حدس میزدن از اونجایی که نجمه هم معتاد بود شاید مواد فروشایی که مصطفی بهشون بدهکار بوده رو میشناخته
ولی از ترس اسمشون رو به پلیس نگفته و بعدا خواسته تهدیدشون کنه یا ازشون اخاذی کنه و اونام کشتنش. چندین احتمال پیش روی آگاهی جیروف بود و اونا دوباره ولی این بار با سوالهای متفاوتی میرن سراغ خانواده مصطفی. از طرفی با مرگ نجمه یه مظنون دیگه هم به پرونده اضافه میشه. شاید شوهر سابق نجمه یعنی پدر امیرحسین تو این دوتا قتل دست داشته باشه. ولی پلیس تو بازجویی از این آقا به چیز مشکوکی بر نمیخوره. ازدواج نجمه و مصطفی نتیجه یه خیانت نبوده که کینه این مدلی در بین باشه. علاوه بر این وقتی این دوتا قتل اتفاق افتاده بود مصطفی و خانواده‌اش مشهد بودن و چون سفرشون تو ماه رمضان بود اونا قصد 10 روز کرده بودن که بتونن روزه بگیرن. یعنی اونا یه روز قبل از پیدا شدن جسد مصطفی مشهد بودن و همونجا هم خبر قتل نجمه بهشون رسیده بود. بنابراین پدر امیرحسین از لیست مظنونین حذف میشه. پلیس توی تحقیقات و بازجویی از آدم‌های مختلف توجهش به یه نفر جلب میشه. محمود برادر ناتنی نجمه که گویا اختلافات شدیدی با مصطفی داشته و جالب اینه که بعد از مرگ نجمه هم دیگه کسی از محمود خبر نداشت. البته محمود میدونست به خاطر مرگ مصطفی برای پلیس مظنون درجه 1 باشه، ولی سوال اساسی این بود به فرض که محمود برای کشتن شوهر خواهرش انگیزه داشته ولی با توجه به رابطه خوبی که با خواهرش داشته چرا باید اونو کشته باشه؟ توی این بخش از پازل جنایت یه چیزایی برای پلیس جور در نمی اومد، ولی گم و گور شدن محمود بعد از مرگ نجمه هم نکته قابل توجهی بود که پلیس نمیتونست ازش بگذره. واقعا چرا محمود غیبش زده؟ تو پرونده اومده که رابطه نجمه با دای محمود خوب بوده. آره؟ تا اونجایی که من شنیدم آره. بابا میگه تنها دلسوز نجمه تو اون خانواده همین محمود بود. مامانم هنوز 40 روزش نبوده که مادرش به خاطر عفونت زایمان مرده. پدرش میره زن میگیره. دای محمودم بچه اول همون زنه که حدوداً 3 سال 4 سال مادرم کوچیک‌تر بوده ولی خیلی هوای مامانم داشته، بیشتر باباش حتی. میدونی مشکل دای محمودت با مصطفی چی بوده؟ خب مصطفی معتاد خرابی بود دیگه. خانواده‌اش پنهون کرده بودن موقع خواستگاری. وقتی مادرم زنش شده بوده اصلا خبر نداشت که این عملیه. دای محمود که همون موقع میخواست طلاقشو بگیره یهو میبینن که نمیشه 2 تا طلاق پشت سر همونم تو 2 سال بگیره، حال اونم تو 10-70. نه مامانم راضی میشده نه خانواده. مصطفی یواش یواش مامانم هم معتاد کرده بود که این حرف و حدیثا بخوابه. مشکل اصلی دای محمود همین بود که مصطفی خواهرش معتاد کرد. بعدش هم خب آدم معتاد که حالش دست خودش نیست دیگه. خیلی مادرم رو اذیت میکرد، دست به زن داشته، هر وقت بحثشون میشده مادرم خمار میذاشته که مثلا شکنجهش بده. همه مهریه مادرم هم چنگش در آورد و خرج موادش کرده. خودش هم بیکار بود و مادرم هم که دیگه معتاد افتاد به کلفتی. دیگه دومادی چیکار باید بکنه که برادر زنش نخواست سر به تنش باشه. تقریبا 5 سال از قتل مصطفی و نجمه گذشته بود و پرونده بلا تکلیف بدون هیچ مظنونی به بنبست رسیده بود و توی آگاهی خاک میخورد که یه روز توی پاییز سال 85 از زندان سیرجان با آگاهی کرمان تماس میگیرن و یه خبری میدن. گویا وسط دعوای چند تا از زندانی‌ها یه چیزی رد و بدل شده که به نظر پلیس میتونه به پرونده نجمه و مصطفی ربط داشته باشه. یه اسم. کی؟ حبیب. حالا این حبیب کیه؟ حبیب تو کار قاچاق لوازم برقی بوده از امارات به قشم، ولی 7 ماه قبل از این تماس که خودش و رفیقش داشتن اجناس رو از بندرعباس میبردن تهران، تو سیرجان گیر میافتن. چند ماه بعد یه زندانی وارد بند اونا میشه که انگار اونم تو کار قاچاق بوده و اختلافاتی با حبیب داشته. اونا از وقتی همبند میشن مدام دست به یقه بودن، ولی توی دعوای آخری حسابی از خجالت هم در میان و پای تیزی به دعوا باز میشه. وسط حیاط زندان میزنن همدیگه رو خونین و مالین میکنن. اینطور که زندانبان میفهمه گویا قضیه ربطی هم به قاچاق نداشته و اختلافشون کاملا ناموسی بوده. خلاصه که طرف دعوای حبیب وقتی از درمونگاه برمیگرده راپورت میده که حبیب شناسنامه جعلی داره و اسم اصلیش محموده. کدوم محمود؟ آفرین، دقیقاً همون دایی محمود امیرحسین. با یه بررسی معلوم میشه که چند سال پیش آگاهی کرمان دنبال مظنونی به این اسم بوده و از همه مراکز پلیس و زندانهای استان استعلام کرده بوده. بنابراین بعد از این گزارش بازرس پرونده برای روشن شدن داستان میره زندان سیرجان تا ببینه حبیب همون محمود متواری پرونده است یا نه. بله، آقا محمود 22 ساله لاغر مردنی علی مرد متأهل 27 ساله بود با کلی اضافه وزن. بازجویی اولی از تو همون زندان شروع میشه و محمود طبعا شروع میکنه به انکار و میگه از اونجایی که همه میدونستن چقدر از مصطفی متنفره و همیشه تو دعوا تهدیدش کرده بوده که میکشتش، بعد از قتل از جیروف رفته چون دوستاش بهش گفته بودن آخرش قتل این یاروی عملی میفته گردن تو. محمود میگه از شنیدن خبر قتل خواهرش نجمه خیلی ناراحت و داغون شده بوده ولی دیگه نمیخواست و نمیتونسته برگرده جیروف.
اون به پلیس میگه مصرف مصطفی خیلی بالا بوده و بدجوری بدهکار شده بوده و احتمالاً همین انگیزه قتل شده و لابد نجمه بیچاره رو هم کشتن که اسمی ازشون نبره. وقتی مامان مصطفی کشته شدن که خب من فقط 4 سالم بود. اولاش که به زن بابام میگفتم مامان، یعنی هیچ عکس و آلبومی هم نبود قبل عروسی اینا. منم خداییش خب فکر میکردم بچه اونم. تا وقتی که رفتم مدرسه اسم مادرم رو توی شناسنامه متوجه شدم. از بابام پرسیدم پس نجمه کیه؟ اونجا بود که جریان طلاقشون فهمیدم. گفتم میخوام ببینمش. گفت عروس شد رفته خارج و منم هیچ خبری ازش ندارم. سال 85 که رفتم کلاس 4 و یه خبر دستگیری محمود اومد و یه حرفای پچ‌پچای میشد که میگفتن داریم درباره که آشناهامون تو جیرو حرف میزنیم. آخرش هم پسرمون جریان بهم گفت. کدوم جریان؟ همین ماجرای قتل مادر تو؟ آره، من خیلی حالم بد شد. ساعت 10-12 روزی که اصلا مدرسه نمیرفتم. یه چند وقتی هم با بابام حرف نمیزدم. مجبور شدم من ببرن جیروف سر خاک مادرم. بازم از خونه قهر میکردم میرفتم خون فامیل. میگفتم نمیخوام با شما زندگی کنم. یه بارم من مدرسه فرار کردم، با اتوبوس رفتم جیروفت و گم شدم و اصلا وضعیه دورانی بود. اصلا یادش نباشه. داییت مصطفی رو کشته بود؟ من یه سیگار بکشم با اجازهتون. آگاهی کرمان با بازجویی فنی چاره‌ای برای محمود نمیذاره جز اعتراف به قتل مصطفی، ولی میگه قتل خواهرش به اون ربطی نداره و در مورد قتل نجمه خودش شاکیه. اونطور که محمود میگه کشتن مصطفی قبل از اینکه یه لطف به نجمه و جامعه باشه یه لطف بزرگ در حق خود مصطفی بوده. آخه به نظرش یه مرد معتاد تزریقی که دیگه هروئین هم کفافشو نمیداد، که دیگه امیدی به پاکی و برگشتنش به خانواده و جامعه نبود و هر چی حساب میکرده میدیده که دامادشون یه مرده متحرکه که هیچ لذتی از زندگی نمیبره، فقط خواهرش رو از زندگی محروم کرده. طبق حرفای محمود نجمه از سر ناچاری زندگی با مصطفی رو تحمل میکرده چون نمیتونسته دوباره طلاق بگیره. محمود اینطوری تعریف میکنه که روز حادثه رفته بوده به خواهرش سر بزنه که خواهر و شوهر خواهرش دعواشون میشه و مصطفی نجمه رو میگیره زیر مشت و لگد. محمود هم میفته به جون مصطفی تا میخوره میزندش. بعدش هم گلوشو فشار داد و به قول خودش مرتی که مفنگی زارتی نفسش در رفته و ریق رحمت سر کشیده. بقیه‌اش هم که مشخصه. نصف شب جسد رو از خونه خواهرش میبره جاده کمربندی و 2 تا تایر میندازه روش و با بنزین آتیشش میزنه. پلیس بالاخره بعد 5 سال میتونه پرونده قتل مصطفی رو ببنده. ولی پرونده قتل نجمه هنوز باز بود و نمیذاش افسر مربوطه این نفس راحت بکشه. از نظر پلیس منطقی بود که محمود خواهرش رو نکشته باشه. خب دستش رو به خون آلوده کرده بود که خواهرش رو نجات بده. تا اینجای داستان منطقیه. ولی کی و چرا نجمه رو کشته؟ حالا که دیگه پای طلبکار و مواد فروش وسط نیست که بگن قاتل از ترس لو رفتنش خواسته باشه شاهدو بکشه. حالا که معلوم شده خود نجمه چندان ناراضی نبوده از کشتن مصطفی، پس قاتل کی میتونه باشه؟ پس داییت خواسته واسه خواهرش مردونگی کنه. خب ببینید من الان که 29 سالمه کل ماجرا برام یه جور دیگه است. محمود اون موقع جوون 22 ساله‌ای بوده، مادرم فقط 25 سالش بوده. مصطفی هم دقیقاً همسن همین الان من وقتی بچه بودم این ترسناک‌ترین اتفاق برای من بود. محمود هم بدترین آدم عالم، ولی الان که فکر میکنم شاید برای پسر 22 سال تنها راه نجات خواهرش قتل اون بوده. در مورد قتل مادرت چی؟ من اصلا نمیخوام هیچی راجع به این بگم. خب بزرگترین زخم زندگی من اصلا وحشتش هنوز نتونستم ازدواج کنم. مثلا هنوز نمیخوام زنی و مادر کنم. کنار نیومده هنوز باش. فکر میکنم حتی نتونم تحمل کنم بچه خودم جلو چشام مادر داشته باشه. کسی که خودم هیچ وقت نداشتم. الهی بگردم امیرحسین اصلا تو شرایطی نبود که به ما بگه قاتل مادرش کی بوده. پس خودم بهتون میگم. یادتونه بهتون گفتم ماجرای دعوای محمود توی زندان ناموسی بوده؟ ماجرا مربوط به زن محمود میشد که نامزد سابقش همون مردی بود که همبند محمود شده بود و بینشون دعوا و چاقوکشی پیش اومده بود. گویا سالها قبل محمود خبر تیر خوردن اونو توی درگیری قاچاقچیا با پلیس امارات از اون ور مرز آورده بوده و بعد از مدتی هم با نامزدش ازدواج کرده بود که یهو سر و کله طرف پیدا میشه. محمود میگه من دروغ نگفتم، خودم دیدم تیر خورده. ولی طرف میگفته این چشش دنبال نامزد من بوده. الکی خبر منو داده بود که ناموس دزدی کنه. تازه از این بدتر میگفته الان مطمئنم شرطا منو نزدن. کار همین نامرد بوده. دخترم بعد از برگشتن نامزد سابقش دودل شده بود که با محمود بمونه یا به نامزد سابقش برگرده. وقتی زندانیا میفهمن که محمود به قتل دومادشون اعتراف کرده و قاتله، یه اتفاق عجیب میفته که الان میگم براتون. یه روز
بازپرس پرونده باز محمود رو میبره اتاق بازجو و میگه برای آخرین بار میخوام ازت در مورد قتل نجمه بپرسم. محمود ادعای قبلیش رو تکرار میکنه که با اشاره پلیس یه خانم وارد اتاق میشه. محمود زنش رو میبینه و حسابی جا میخوره. این زن تنها کسیه که محمود بهش گفته بود که نجمه رو هم خودش کشته. محمود میتونست بگه این زن دلش دنبال نامزد قدیمیشه و میخواد یه قتل دیگه بنذاره تنگ پروندم، ولی تصمیم میگیره که اعتراف کنه. شاید خستم شده بود از این همه فرار و مخفی کردن این همه دروغ. محمود که دیگه چیزی برای از دست دادن نداشت تعریف میکنه که چند روز بعد از کشتن مصطفی رفته بود خونه خواهرش. نجمه بهش گفته بود فهمیده ایدز داره، بیماری که احتمالاً از طریق استفاده مکرر از سرنگ آلوده بهش مبتلا شده بود. محمود میگه نجمه زن زجر کشیده‌ای بود، از بچگی زیر دست مادر من که زن باباش بود همه جوره کتک خورده بود و زخم زبون شنیده بود. عین کلفتا واسه مادرم کار میکرد و هر چند وقت یه بارم به خاطر چغلی کردن مادرم یه فصل کتک حسابی از بابام میخورد. شوهر کرد که از دست نامادری خلاص بشه، ولی اونجام خیر ندید. با اینکه شوهرش و بچه‌شو دوست داشت، مهریه‌شو گذاشتن روش که حرفی نباشه و پسش فرستادن خونه بابام. بابام بچه رو پس فرستاد که حال اونا رو بگیره، ولی نفهمید روح این زنو کشت. سر سال نشده مادرم این مصطفی رو لقمه گرفت واسه نجمه بیچاره که فقط تو خونه و جلو چشش نباشه، اونم که از مصطفی و بخت دومش. اون روز به هر چی مقدسات بود قسمم داد و گفت تو نکشی آخرش خودمو میکشم، فقط میترسم جهنمی بشم. گفت تو تمومش کن، شاید از جهنم این دنیا برم بهش. معتاد بود، بیوه شده بود، از همه بدتر ایدز داشت. گفت نذار با ایدز و آبروریزی بمیرم، خودت تمومش کن. گویا دوتایی یه دل سیر گریه کردم و وقتی نجمه خوابیده محمود با یه روسری کارو تموم کرده و بدون هیچ ردی گذاشته رفته بندر کنگ. از بندر با یه لنج قاچاقی میره اونور آب، یه مدت اینور اونورم جنس میفرستاده. بعدم که آبا آسیاب یه مقدار افتاد بود با شناسنامه جعلی دیگه رفت آمد میکن تا اینکه زن میگیره و پاگیر و بعد آخرش هم دستگیرش میکنن. تو هیچ وقت ندیدیش؟ دیدن که دیدم ولی یادم نمیاد. مثلا وقتی بچه بودم مادرم میآورد کرمون که منو ببینه. یکی دو بارم اومده التماس کرده به بابام و من برده جیرفت. میدونی امیرحسین من سوال دارم ولی اصلا جرأت پرسیدنشو ندارم. خوبه، موافقم. من که واقعا به امیرحسین حق میدم. هضم این اتفاقات برای بچه 10 ساله خیلی سخته. یهو بفهمی مادرت به قتل رسیده، اونم به دست برادر خودش یعنی داییت. محمود با اعتراف آخرش دادگاهی میشه و توی دادگاه به قتل خواهر و شوهر خواهرش محکوم میشه. و یه چیز دیگه، توی پزشک قانونی مشخص شده بود که نجمه باردار بوده، ولی معلوم نیست خودش از این حاملگی 10 هفته‌ای خبر داشته یا نه. محمود توی دادگاه قسم خورده نمیدونسته که خواهرش حامله است و کسی نمیدونه محمود راست گفت یا نه. شاید نجمه خودش هم نمیدونسته، شاید هم نمیخواسته بچهش با ایدز به دنیا بیاد، ولی معلوم نیست اینو به برادرش هم گفته یا نه. این راز سر به مهر این پرونده است. به هر حال یه زن و شوهر مبتلا به ایدز و بچه‌ای که اونم با ایدز به دنیا میمده به دست جوون 22 ساله از بین میرن. خانواده مصطفی دیه میگیرن و از خون پسرشون میگذرن. پدرشون از خون نجمه میگذره، ولی محمود به خاطر جنبه عمومی جرم به زندان محکوم میشه. دوستان عزیزم ممنونم بابت همراهی من. خدا قوت. نظراتتون رو در مورد این پرونده کامنت کنین. ممنون از لایک و حمایتتون. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.